امروز میخوایم با خمیر هزالا یه شیرینی خیلی جذاب و آسون درست کنیم. خمیر هزالا رو از 2 ساعت قبل از فریزر در آوردم. با وردنه یکم پهنش میکنم و با کاتر دورش رو برش میزنم. حالا به نوارهای 2 سانتی تقسیمش میکنم. کاغذ روغنی رو چند بار تا زدم تا قطر مناسبی داشته باشه. بعدش خمیرم رو دورش میپیچم. حواستون باشه که حتما انتهای خمیر رو روی کاغذ روغنی بذارین که موقع پخت باز نشه. من اضافه های کاغذ رو هم میبرم. برای رومال شیرینی یه قاشق شیر رو با یه زرده تخم مرغ قاطی میکنم و با فرچه روی خمیرم رومال میکنم. توضیحات فر رو توی کپشن براتون نوشتم. به به، شیرینیامونم پختن. حالا کاغذ روغنی ها رو در میاریم. اینطوری سر و ته شیرینی رو داخل شکلات بنماری شده میزنیم و بعدم روش گردو میریزیم. میذارم 10 دقیقه داخل یخچال بمونه تا شکلاتمون ببنده. برای فیلینگ من از خامه قنادی استفاده میکنم. خامه رو از قبل بیرون گذاشتم، یکم نرم شده. حدود 5 دقیقه با دور کند میزنم و 1-2 دقیقه با دور تند. بین کار 2-3 بار با لیسک دورگیری میکنم که همه جای خامه کامل زده بشه. وقتی رده های همزن اینطوری روی خامه موند، خامه آماده است. این شیرینی رو میتونید با کرم شیرینی که تو چند تا پست قبل آموزش دادم هم پر کنین که اونم خیلی خوشمزه و جذاب میشه. امیدوارم درستش کنید و لذتشو ببرین. نوش جونتون.